در خدمت آقای صمدی هستین، سرپرست محترم باشگاه پویا نوین. آقای صمدی، دو تا بازی کردین، دو برد و یک نتیجه عالی امروز 5-0. نظرتون در مورد بازی ها بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام و خدا قوت خدمت همه مسئولین اجرایی مسابقات و تشکر از شما. بازی بسیار خوبیه، تیم‌ها کار کردن، خوب اومدن. تیم ما هم 3-4 ماه که توی فصل تمرین هستیم و داریم کار میکنیم، عرق میریزیم، وقت میذاریم و الحمدلله با توجه به نتایج بازی‌ها مشخصه تیم کار کرده. همه دارن از سکو از جای دیگه میگن که تیم خوبیه. ما تفکرمون بر اینه که باید کار کنیم، باید وقت بذاریم تا اگر میخوام به جایی برسیم. سوال دیگه هست باز من نحوه میزبانی به چه شکل بود؟ میزبانیتون بسیار عالیه نسبت به میزبانی‌هایی که قبلا استان خراسان رضوی ما رفتیم. فوق‌العاده خوابگاه و به حساب شرایطی که اونجا هست خیلی عالیه. فقط تنها مسئله‌ای که بنده دیدم که اینم حتما قطعا مرتفقات این مسابقات سر ساعت برگزار نشده از دیروز. این ان شاءالله مسئولین خودشون باز در حیطه اختیارات بنده نیست، فقط یک بحث تذکر بود. بسیار عالیه، داورای بسیار خوب و ادبی داریم. مسئولین برگزاری مسابقات خیلی خوبن، اومدن از به حساب تو خوابگاه اومدن از بچه‌های ما دیشب سر زدن، باهاشون صحبت کردیم. مشخصه که شهرتون شهر بسیار مرتب منظمه، هیئت فوتبالش بسیار عالیه و هر کس سر جای خودشه. این واسه شخص بنده و مجموعه ما که چندین ساله بریم زحمت میکشیم، نزدیک 15 سال آکادمی پویا نوین توی سطح استان خراسان رضوی تو رده مختلف فعالیت داشته. پارسال بازیکن نوجوانان کشور داشتیم آقای صدرای توپانی و از قبیل صدرها خودتون امروز تو بازی حتما دیدین که باشگاه پویا نوین و آکادمی پویا نوین یک آکادمی زنده و همیشه دیگه جلوه.